دوستای عزیز و مهربونم، سحر هستم، راوی کانال داستان‌های عاشقانه با سحر. ممنون میشم با سابسکرایب کردن و به اشتراک گذاشتن ویدیوها به ما انرژی بدید. بغض کردم و گفتم ولی بچم بود. چی کارش کردین؟ چرا کشتینش؟ نمیشد چکاوک جان. به خدای احد و واحد نمیشد. خدا شاهده من حالم از تو بدتره. نمیدونی چه امیدی تو زندگیم اومده بود. اما هیچ چیزی ارزششو نداره که بخواد خم به ابروی تو بیاد. چه رسد به این حال و روز بیفتی؟ گفتم میدونم. برق و امیدو تو چشمات میخوندم. اومد نزدیکتر و دستشو دورم حلقه کرد. چکاوک جان، به خونواده‌ام راجع به مریضیت هیچی نگفتم. تو هم چیزی نگو. پس این همه خط و خطوطو چطور توضیح دادی؟ خط و خطوطو ندیدن. مگه نمیبینی؟ لباس آستین بلند تنت کردی. اگرم دیدن میگم نبودم، حادثه‌ای برات پیش اومده. اما من خجالت میکشم. نکنه ببینن و فکر کنم به خاطر آقا جانمه. اولا که نمیفهمن. اگرم بفهمن اصلا مهم نیست. تو فقط خوب شو، من دست تو میگیرم میبرمت یه جای دور. سیاوش وقتی این حرفا رو میزد چشماش پر از اشک شده بود. منم به بیرون چشم سوختم و چشمام پر از اشک شد. بچه‌ای که براش هزاران امید و آرزو داشتیم یهو از بین رفته بود. دراز شدم و پتو رو سر خودم کشیدم و ریز ریز اشک ریختم. خانواده‌ام لحظه‌ای تنهام نذاشتن. اگرچه همه خموده و ناراحت بودن، اما به جز گلدست خاتون بقیه‌شون به نوبت پرستاریمو می‌کردن. عین یه زن که تازه زایمان کرده برام خوراکی مقوی می‌آوردن و کمکم می‌کردن زود سر پا بشم. از همه بیشتر اما آقا جانم ناراحت بود. شب و روز توی حیاط قدم می‌زد و فقط فکر می‌کرد، بدون هیچ حرفی. بعد از 40 روز مونس خانم و دختراش و زهرا منو بردن حموم عمومی و بعد از انجام اعمال مخصوص 40 به خونه برگشتم تا وسایلمو جمع کنم و برگردم خونه خودم. اما وقتی برگشتم از سالن مهمون خونه صدای آشنایی شنیدم. صدایی که مدت‌ها بود نشنیده بودم. قدم به مهمون خونه گذاشتم و با دیدنش تنم مورمور شد. منادی لبخند بلند بالایی زد. برای عروسی زهرا منتظر بودم دعوتم کنید، اما نکردید. یهو از کارگرا شنیدم بچه رد کردی. خیلی ناراحت شدم. زبونم دوخته شده بود. چشماش برق خاصی میزد. رد کینه رو اما هنوزم توی نگاهش میتونستم بخونم. حتی آقا جانم تو خودش بود و رنگش به کبودی میزد. آروم همونجا روی اولین مبل نشستم و گفتم ممنونم. خوش اومدید. وظیفه‌م بود. اگه زودتر میفهمیدم نمیذاشتم غریبه ها پرستاری تو کنن. خودم میومدم. و بعد رو کرد به آقا جان. اولاد آدم زجر بکشه خیلی بده. مگه نه سهراب؟ آقا جان حرفی نزد و جواهر ادامه داد. فکر کنم الان هم دردیم سهراب جان. آقا جان پرغیظ اما مستصل نگاش کرد. با چکاوک چی کار داشتی؟ منو بدبخت کردی، کافی نبود. رفتی سراغ این بچه. چند جرعه‌ای از چایش نوشید و گفت 14 ساله بودم که به خاطر پدرت از خانوادم دست کشیدم و از تهران اومدم رشت. یه دختر کم سن و سال غریب بودم که تک و تنها افتاده بودم توی اون روستا با کلی مسئولیت که به خاطر عروس خان شدن روی دوشم افتاده بود. سنگ صبورش شدم. وقتی مردم باهاش بی‌مهری می‌کردن پشتش در اومدم. وقتی تو مجالس زنونه کسی پشتش حرف بیجایی میزد کنارش ایستادم تا خودشو بین عموزاده‌هاش بالا آورد و عمارت روستایی رو از چنگشون بیرون کشید. به زبون راحت سهراب. بعد از مرگ پدر بزرگت توی روستا بلوا به پا شد. غلغله شد. پدرت 20 ساله بود و عموزاده‌هاش همه 30 و 40 ساله و برای خودشون کسی بودن. از پدرم کمک گرفتم تا خونه ی روستا رو سند بزنیم به اسم باقرخان. همین باقرخانی که سر 30 و چند سالگی با 4 تا بچه قد و نیم قد رفت و عاشق یه دختر هیچی نداره روستایی شد. دختری که خاک پای منم نبود. از روز اولی که عقدش کرد من خبردار شدم. به اینجا یه صحبتش که رسید دوباره کمی از چای یخ کردش نوشید و لبخندی زد و ادامه داد. اما خب عمر عشقش کوتاه بود. رو کرد به من و گفت تو بودی شوهر تو با یه بچه کوچیک میبخشیدی چکاوک. با لحن خاصی این جمله رو گفت. اما من اون روز هیچی از حرکاتش سرم نمیشد. فقط میدونستم منظوری داره که هنوز برای من روشن نشده. سکوتمو که دید خودش ادامه داد. چه سوال احمقانه‌ای. معلومه سیاوشو میبخشیدی. منم همین کارو کردم. باقرخانو بخشیدم. آقا جانم کفری گفت چکاوک و قاطی بازیات نکن. خواهش میکنم. این بچه به اندازه کافی سختی کشیده هست.
تو دیگه به سختیاش اضافه نکن. خانم بزرگ اما با غرور گفت: بچه‌های من نبودن سهراب. یه عمر تو خونه خودشون غریب بودن. چرا؟ چون یه عمر تو بودی. سایه تو رو زندگیمون بود. تو چشم و چراغ پدر بچه‌های من شده بودی. آقا جانم از سر جاش بلند شد و رفت پشت پنجره ایستاد. من که مقصر نبودم جواهر. بودم. پدرت بود. خیلی هم زیاد. زبونی خونه روستا رو داد به من. ولی تا این دختره رو دید همه چیز یادش رفت. یه بار دنیا رو از چشمای من ببین سهراب. فقط یه بار. چیکار کنم؟ رضایت بدم عیسی بیاد بیرون؟ الان دیگه نه. الان فقط بچرخ تا بچرخیم. هر کاری میخوای بکنی بکن. فقط بگو چجوری. بگو چی به خوردمون دادی. من هیچی. تو رو خدا بس کن. خونه ای روستا رو بهت پس میدم. دیگه نمیخوامش. مفت چنگ خودتون. این جیگر آتیش گرفته دیگه به این راحتی آروم نمیگیره. تو و پدرت برنامه‌های منو به هم ریختید. بعد جوری هم به هم ریختید. بگو چجوری به خونه حسین علی خان نفوذ کردی. چطوری چکاوک و چیز خور کردی. از بس دور خودم چرخیدم خسته شدم. بگو و خلاصم کن. من کاری نکردم. شاید واقعا مادرزادی این مریضی تو شما هست. چه میدونم. اون دختره یه روستایی گور به گوری حتما این مریضی رو داشته و باغر کور و کر شده اینو نفهمیده. حالا هم به شما رسیده. اینا رو گفت و از جا بلند شد بره. ولی آقا جانم دیگه لام تا کام حرفی نزد. انگار حرف تو دهن هر دوتامون خوش شده بود. دستم رو روی سرم گذاشتم و گفتم: آقا جان من دیگه توانشو ندارم. آقام برگشت سمتم. چکاوک جان، آقا بزرگ میخواد منو ببره روستا. تا کی؟ واسه همیشه. یعنی چی که واسه همیشه؟ قراره برم اونجا ساکن شم. میدونی که اوضاع خانها اصلا خوب نیست. دیگه رونق سابقو ندارن. اما هنوزم کماکان روستا به یه بزرگتر نیاز داره. به کسی که مردم بتونن تو سختی‌ها بهش تکیه کنن. کسی که ولی نعمتشون باشه. گفتم: مگه میشه؟ پس رسول و عیسی چی؟ اگه رسول بذاره آره میشه. اما این وسط نگرانی من تویی. گفتم: دیدید آخرش زهرشون رو به هم ریختن. کاش هیچ وقت آقا بزرگ اون خونه رو به نام من نزده بود. نگران نباش دخترم. من همه چیزو برای سیاوش توضیح دادم. قطعا خانم بزرگ یه نفوذی تو خونه حسین علی خان داره. زمزمه کردم: صنمه. خودشه. نه، فکر نکنم اون دختر به هیچ کسی بس باشه. حرکات و رفتاری که از اون برام تعریف کردید بیشتر به یه حسادت زنانه شبیه. اما آقا جون به من گفت که آدم مهمیه. رو حرفاش نمیشه زیاد حساب کرد. حرف از دهنم خارج نشده در خونه باز شد و بسته شد و پشت بندش صدای سردار تو خونه پیچید. پاشو آقا جان. پاشو، این دوتا خیلی وقتی میخوان تو رو ببینن. اما روشون نمیشه. چرا؟ به خاطر مسائل گذشته. الان 40 روزه که از صبح تا آخر غروب تو شالیکوبی کار میکنن. خدایی خیلی تغییر کردن. این وسط باید ممنون سیاوش هم باشیم. در مهمون خونه باز شد و منوچهر وارد شد. سلامی داد و رو کرد به آقا جون. آقا جون، سیاوش خان گفتن چکاوک رو بفرستید بیاد. خیلی خوب. کمک کن خواهرت بارش رو برداره بعدم برسونش اونجا. اولین باری بود که منوچهر رو با اون ریش و سر و وضع درست و درمون میدیدم. همیشه عادت داشتم شلخته و لاتی ببینمشون. بهم نگاه کرد و گفت: خوبی آبجی؟ آره بهترم. زهرا کجا رفت؟ آقا جانم جواب داد: زهرا حالش خوب نبود، رفت خونه استراحت کنه. چرا؟ مریض شده خدایی نکرده. منوچهر گفت: مریض نیست، آبستنه. به دهنشون نگاه کردم و آروم گفتم: واقعاً؟ پس چرا من میخبرم؟ آقا جانم سرش رو تکون داد. واقعاً تو این اوضاع احوال نمیدونم تنها گذاشتنتون درسته یا نه. از اون طرف آقا بزرگ، از این طرف شما. منوچهر گفت: ما نمردیم که آقا جون. گفتم: یادت بچه بودین نمیذاشتین کسی منو زهرا رو اذیت کنه؟ آره، پسر منیژه خانم کرم داشت. مار می آورد مینداخت جلوتون. خوب یادته. یه بار اینقدر کتکش زدین دوتایی که 2 روز بیرون نمی اومد از خونه. خندید و گفت: آره یادمه. منوچهر تو رو خدا دوباره همون جوری بشید. من و زهرا و آقا جون بدجوری به شما احتیاج داریم. آقا جانم اومد و کنار منوچهر ایستاد. دستشو پشت کمرش گذاشت و گفت: اینا دیگه عوض شدن چکاوک جان. میتونم روشون حساب کنم. اما هرچی هم که بگین باز خودم باید باشم. یه نفر هست که دقیقاً همون دارویی که به من میداده رو داره به تو هم میده. نالیدم. سیاوش چی میگه آقا جان؟ داره خونه باغو تعمیر میکنه. قراره جهازتو ببریم اونجا و
بدون کارگر زندگی کنید. خونه حسین علی خان پر از کارگره. هر کسی میتونسته اون دارو رو به خوردت بده. یا تو آب خوردنت بریزه و این بلا رو سرت بیاره. اونجا دیگه واسه تو امن نیست. خانواده سیاوش نفهمیدن. نه، ظاهرا سیاوش خودش تونسته یه جوری ماسمالی کنه همه چیزو. اتاقتونم که به خاطر اون زغالا حسابی درب و داغون شده بود و دوده گرفته بود. سیاوش گفته یه نفر احتمالاً قصد جون تو کرده و به خاطر این اتاق به این روز افتاده. گفته یه مدت میرید خونه باغ تا آبا از آسیا بیفته. سر تکون دادم که منوچهر گفت برید خونه باغ، من و سردار حواسمون بهت هست. با صدایی دورگه پرسیدم واقعاً میگی داداش؟ آقا جانم مهربون نگام کرد. چکاوک، میگم که برادر رو توس شدن. گذشته رو فراموش کن لطفاً. دیگه واسه خودشون مردی شدن. منوچهر همونطور که دستمو میگرفت تا از اتاق خارج بشیم گفت وقتی برگشتیم که تو بیجون روی دوش آقا جون افتاده بودی. تن بیهوش تو میگرفت و این طرف و اون طرف میبرد و نمیدونست چی کار باید بکنه. دلتون برام سوخت. آره. نه، دلمون نسوخت. اما عمیقا ناراحت شدیم. آخه جلوی چشممون میدیدیم که یادگار مادرمون برای زنده موندن چطور داره تقلا میکنه. و آقا جان چقدر داره دست و پا میزنه تا بتونه نجاتت بده. آقا جانم گفت دخترم، سردار رفته یه طبیب و ماما تا نجاتت بده. بله آبجی، ما شاید قبلا اشتباه زیاد انجام داده باشیم و اذیتت کرده باشیم، اما خدا شاهده که هیچ وقت راضی به مرگ شما نیستیم. آقا جانم کلافه گفت دیگه نمیخوام هیچ وقت برگردیم به 40 روز پیش. لطفاً فراموشش کنید. سردار از بیرون صدا کرد منوچهر، چکاوکو بیار دیگه. با منوچهر و آقا جانم رفتیم توی حیاط پیش سردار. بعدم که منوچهر رفت و از بالا چمدونم و برداشت و آورد. آقا جانم رو بغل کردم و بوسیدم. زیر گوشم زمزمه کرد اگه یه وقت دیدی خدای نکرده زبونم لال، خوابت سفید شده، صبح بیدار میشی هیچی یادت نمیاد، یا اینکه رنگ اتاق خوابت تغییر کرده، زود بیا پیش خودم یا خبرم کن خودم میام. چشم آقا جان. آقا جانم با نگرانی راهیم کرد برم. اما من به این فکر میکردم که حالا نوبت منه که مراقب زهرا باشم. پس باید حسابی حواسم به خودم بود که سر پا بمونم و بتونم ازش مراقبت کنم. به خونه حسین علی خان که رسیدیم همه جا ساکت بود. هیچ کسی در رفت و آمد نبود و انگار همه به خواب زمستونی فرو رفته بودن. انگار روی اون عمارت سرزنده و پر رفت و آمد و پر دبدب و کبکبه خاک مرده پاشیده بودن. از صنم دم بریده هم هیچ خبری نبود. اول ورودم به گلدست خاتون سر زدم. توی همین مدت چقدر رنجور شده بود. بی‌حال روی تختش دراز کشیده بود. منو که دید نیم خیز شد و گفت اومدی عروس؟ بله، حالتون چطوره؟ خوب نیستم. یه پام لب گوره و چقدر دلم میخواد بچه‌های سیاوش رو ببینم. انشالله میبینید. پس زودتر دست به کار شو و آبستن شو. کاری هم به حرفای سیاوش نداشته باش که میگه بچه نمیخوام. از شنیدن این حرف انگار قلبم مچاله شد. سیاوش به خاطر من حاضر بود از بچه بگذره. زیر لب گفتم چشم خاتون، حواسم هست. سنم کجاست بیاد مشتمالتون بده. روشو کرد اونور و گفت سیاوش سنمو از خونه بیرون کرده و به هیچ کسی نمیگه کجا فرستادتش. چطور مگه؟ یعنی حسین علی خانم خبر ندارن؟ نه، اونم نمیدونه. اگرم بدونه نمیدونم سیاوش چی بهش گفته که لام تا کام حرف نمیزنه. سری تکون دادم. ای بابا، میگم براتون یه پرستار بهتر پیدا کنن. شما نگران نباشید. چه میدونم، مادر شوهرتم ناراحته. میگه سنم یتیم بود، گناه داشت. دختر بیچاره تک و تنها آبستن بود. حالا که تو اومدی برو وساطت کن. شاید سیاوش حرف تو رو قبول کرد و رضایت بده بگه کجاست. تا برش گردونی. چشم، حتما. با من کاری ندارید؟ میتونم برم؟ برو به سلامت. از اونجا خارج شدم و به سمت اتاق مونس خانم رفتم. آروم در زدم. بعد از اینکه اجازه داد وارد شدم. سرشو بسته بود و به دیوار روبروش خیره بود. منو که دید شاد شد. سلام دخترم. بالاخره اومدی؟ خیلی خوش اومدی. بله مادر جون. اومدم. کنارش نشستم و گفت چه خبر دخترم؟ برادرات اومدن، چشمت روشن. گفتم چشم و دلتون روشن. ممنونم که اجازه دادی توی شالیکوبی کار کنن. خیلی تغییر کردن. اصلا مردی شدن واسه خودشون. خدا رو شکر. این حرفا چیه؟ تو عضو خانواده مایی. اومدم پاشم برم که گفت انشالله دوباره به زودی دامنت سبز میشه دخترم. سپردم تو غذاتون، حسابی گرمیجات بریزن. تشکری کردم و گفتم
اگه با من کاری ندارید مرخص بشم. کاری ندارم. فقط میگم میتونی با سیاوش صحبت کنی صنمو برگردونه. سر سیاهی زمستون دختر بدبخت و با اون شکم بالا اومده آواره کجا کرده؟ گفتم صحبت میکنم. اما آخه صنم بچه ی هاشمو تو شکمش داشت. نمیشد به خانواده شوهرش نگن. هرچی مادر، بازم دلم شورشو میزنه. چشم، من صحبت میکنم. اما نمیدونم سیاوش قبول کنه یا نه. دست درد نکنه. من که هرچی به پدر شوهرت میگم حرفی نمیزنه. خدا شاهده که نگرانم. صنم عین دخترمون بود. باشه چشم، حتما بهش میگم. خیلی خوب، برو تو اتاق استراحت کن دخترم. فرشتون رو عوض کردیم، دیوارا رو هم رنگ زدیم. با اجازه گفتم و برگشتم به اتاقم. اما برگشتن همانا و شروع دلهوره همان. انگار دیگه نمیتونستم توی اون اتاق آروم باشم. پا شدم رفتم بیرون توی حیاط و سری به باغچه زدم و دیدم بنفشه و پامچال تازه از لابلای برفا داشتم بیرون میزدن و منظره قشنگی به وجود آورده بودن. شریفه از توی آشپزخونه دوید پیشم و گفت خانم جان، رسیدم بخیر. خوش اومدید. خونه بدون شما هیچ لطفی نداشت. ممنونم شریفه. بگو از وقتی که نبودم چه خبر؟ از وقتی صنم رفته بیرون، حسین علی خان و سیاوش خان کامل عوض شدن خانم جان. انگار این دختره مهره مار داشت. تا بود همه خندون بودن. اما حالا دعوا هم کردن. نه، من نشنیدم. ولی همه بی‌حوصله‌ن. مونس خانم و گلدست خاتون میگن جاشو به همون بگید، میریم برش میداریم میبریمش یه جا بیرون از خونه. ولی سیاوش خان میگه نه. الا و بلا صنم باید بیرون از خونه بمونه. شریفه، تو میگی همه اینا تقصیر صنم بود؟ نمیدونم خانم جان. صنم خیلی پر رو بود. ولی اینکه اینقدر از دستش برمی اومد یا نه رو نمیدونم. باشه شریفه، میتونی بری. مهم بچم بود که پر کشید و رفت و تو دلم ادامه دادم. اونم به دست پدر بچم. عیبی نداره خانم جان. دوباره آبستن میشید. او اینقدر زن هست که بچه تو شکمشون میمیره که نگو و نپرس. اتفاقا گلدست خاتونم همینو به هم گفت. بله خانم جان، بیشتر ناراحتی خاتون از همینه. خودش خیلی سختی کشید تو جوانی تا حسین علی خان به دنیا بیاد. مادرم کارگر شالی کوبیشون بود. میگفت هر بار بچه رد میکرد مادر شوهرش میرفت جا خواستگاری واسه شوهرش که واسش زن بگیرن. بله، یکیو هم گرفته بودم واسش. ای بابا، نمیدونستم اینطور زندگی سختی داشته. آره، زندگیش همچین آسونم نبوده. اما شانس آورده بود که هووش بیچاره بچه دار نشده بود و آخر سرم طلاقش داده بودن. پس بی خود نیست که زبونش تنده. زندگی به این سختی داشته. بله، واسه همینم اینقدر تلخه. شریفه، دعا کن یه بار دیگه خدا به هم بچه بده. منم قول میدم یه چیزی واسط بخرم. یه شیرینی خوب پیشم داری. چشم خانم جان، چشم. انشاءالله. انشاءالله به زودی دامنتون سبز میشه. شریفه رفت و من به حیاط زمستونی عمارت نگاه کردم. عجب جای قشنگی میشد واسه بازی بچه‌ها. اصلا چقدر میل به بچه دار شدن در من زیاد شده بود. میل بزرگتر شدن خانواده کوچیکی که من و سیاوش با هم ساخته بودیم. میل به زندگی. واقعا اون زمانی که بچه تو شکمم بود، انگار هرچی امید توی وجودم بود و ازم گرفته بود. و من تازه معنی حرفای طبیبو میفهمیدم. جنون بارداری. سیاوش که برگشت خونه، مستقیم اومد توی اتاق. در آغوشم کشید و صورتمو غرق بوسه کرد. خوش اومدی خانومم. خوش اومدی. چراغ خونمو روشن کردی. سرمو رو سینه‌اش فشردم. دیگه نمیخوام از دور شم. نگران نباش. 10 روز دیگه نزدیکترم میشی. زیر لب گفتم انشالله. انشالله عزیزم. راستی سردار و منوچهر چطورن؟ سر کار اذیت نمیکنن؟ سیاوش، تو حواست هست بهشون؟ آره بابا. یه غلام گوشوار داریم که سرکارگرمونه. کسی جرئت نداره زیر دست اون خطایی کنه. واقعا گوش میبره. تو جوونیاش آره. ولی الان دیگه پیر شده و فقط مراقب کارگراست. خب ببین این دوتا از وقتی رفتن زیر دست غلام گوشوار چنان رام شدن، چنان مریده شدن که فقط باید بیایی و ببینی. ای بابا، این دوتا نادون انگار هر جا میرن جذب خلافکارا میشن. خندید و گفت ولی غلام از اون ناموس پرستاست. اصلا اگر این نبود کار شالیکوبی راه نمیافتاد. این همه کارگر از ما حساب نمی بردن. سر تأسف تکون دادم. این همه سال تربیت پدر و مادرم جواب نداد. اون وقت یه خلافکار تو این مدت کوتاه چطور تونسته این دوتا رو تربیت کنه؟ مهم اینه که تربیت شدن. حسابی کارین.
فعلا که ازشون راضیم. امیدوارم همیشه هم همینطور بمونن. خدا رو شکر. دستت هم درد نکنه که اجازه دادی بیان اونجا کار کنن. انجام وظیفه کردم عزیزم. حالا بگو ببینم اصل حالت چطوره؟ شیطون شدم و گفتم هموم رفتم، ترگل و ورگل اینجا نشستم خدمت شما. چشمکی زد و گفت که اینطور. دستامو نشونش دادم. تازه ببین دستامم خوب شدن. هر دو دستمو بوسید و گفت خدا رو شکر. این مدت واقعا داغونم کردی دختر. خودت رفتی اون دنیا برگشتی، منو هم با خودت بردی و آوردی. دستمو بردم بالا و گفتم اما حالا آمادم تا دوباره بچه دار بشیم. خنده تلخی کرد. زود فعلا عزیزم. بذار جون بگیری بعد. خودمو در آغوشش رها کردم و گدل سیر رفع دلتنگی کردم. از روز بعد سعی کردم روزای تلخ گذشته رو فراموش کنم و واسه عید نوروز خودمو آماده کنم. واسه زهرا غذا میپختم و میبردم. خواهر شوهرامو واسه شام یا نهار وعده میگرفتم و سعی میکردم روزامو برای خودم دلچسب‌تر کنم. همه با دیدن حال خوبم تشویقم میکردن دوباره آبستن شم. اما سیاوش مخالف بود. میگفت اول باید علت مریضی پیدا بشه تا بتونیم بعدش بچه دار بشیم. میگفت حاضر نیست هیچ رقمه جون منو به خطر بندازه. یادم یه روز صبح هنوز نرفته بیرون با چند تا از کارگراش اومد خونه و دست به کار شدن و جهیزیم و تمام وسایلی که داخل اتاق داشتیم و بردم به سمت خونه باغ. خونه تعمیر شده و حسابی برق میزد. تمام اعضای خانواده اومدن واسه کمک و وقتی رفتن من و سیاوش تنها شدیم. اینجا دیگه هیچ خدمتکاری نیست. به هیچ وجه. غذاها رو خودت طبخ میکنی و موادشو هم من میخرم. حتی حاضر نیستم موادشو کسی دیگه ای بخره. چه برسه به طبخش. هرچی از بیرون آوردنم نمیخوری. حتی از دست مادرم. یادت نره چکاوک. دارم تأکید میکنم. هیچ کس. حتی مادرم. باشه عزیزم. اینقدر نگران نباش. اون روزا واسه یه شروع جدید ذوق وصف ناپذیری داشتم. امید و آرزو داشت دوباره تو زندگیمون جوونه میزد و ما امیدوار بودیم که این بار دیگه میشه و موفق میشیم زندگیمون رو بسازیم. از یه مامای کار کشته کلی جوشونده و تقویت کننده گرفتم و هر شب قبل از خواب هم خودم هم سیاوش میخوردیم. گل دست خاتونم دیگه مثل سابق با من بدخلقی نمیکرد. خیلی وقتا برام پیغام میفرستاد چی بخورم یا توی بخچه یواشکی واسم غذا میفرستاد. 1 ماهی هم بود که حالم خوب بود. تا اینکه اون روز تو وقتی از خواب بیدار شدم متوجه شدم که رنگ دیوارای اتاق انگار تیره و تار شده. همه جا داشت تاریک میشد. خوب که دقت کردم متوجه شدم دوباره خواب و رویاهام داره تبدیل میشه به یه صفحه سفید. ترسیدم. دیگه از غذاهایی که مونس خانم یواشکی برام میفرستاد نخوردم. آخه تفلک به دور از چشم سیاوش واسم غذا میفرستاد. غذاهای مقوی که به قول خودش زودتر بچه داشتیم. منم بدون اطلاع سیاوش میخوردم. وقتی حال رو روزم اینطور دیدم به سیاوش چیزی نگفتم. اما نگرانیام تموم شدنی نبود. شاید واقعا تو آب اون خونه چیزی وجود داشت. یا کسی موقع آوردن چیزی توش میریخت. دیگه برای زهرا هم آشپزی نکردم. از سردار و منوچهر خواستم تا از مطبخ خونه آقا جانم واسه اونم غذا ببرن. چون خودش ویار سنگین داشت و نمیتونست غذا بپزه. خودم هم از ترس بد شدن حالم فقط استراحت میکردم. سیاوشم روزا میرفت سر کار و غروبا برمیگشت. تا اینکه یه روز منوچهر رو فرستاد تا به یه دیرتر میاد و من دم غروب در رو قفل کنم. چون تنها بودم. سردار و منوچهر کمی پیشم موندن. اما چون اون روز شب تو شالیکوبی شب کار بودن مجبور شدم برن. و این نگرانی و دلشوره زمانی بیشتر شد که کل اون شب و تا تیغ آفتاب خبری از سیاوش نشد. آفتاب کم کم داشت طلوع می‌کرد که در حیاط به صدا در اومد و پشتبندش سیاوش وارد شد. اما تو دستش چیزی بود. چیزی که صرف اونو بغل خودش نگه داشته بود. خستگی و گفتگی از وجناتش پیدا بود. از دور تلو تلو می‌خورد و قدماش مثل همیشه محکم نبود. دویدم رفتم توی حیاط. وقتی دستای خون آلوده شدیدم از ترس جیغ بلندی کشیدم. سلام که داد تازه متوجه چیزی که توی دستش بود شدم. قنداق بود. یه قنداق خونی توی دستش. بی حال و بی رمق روش رو سمت من کرد و من صورت گرد بچه ای رو دیدم. این کیه سیاوش؟ بچه است. بچه کی؟ سنم. پس خودش کو؟ چی شد؟ نپرس. مرد. گفتم نپرس ازم. خب تو چرا گرفتیش؟ مگه پدر بزرگ و مادر بزرگ نداره؟ نخواستنش. دامنمو توی دستم مچاله کردم و با تردید پرسیدم
آوردیش واسه خودمون؟ آره، مال تو باشه. گیج و منگ نگاش کردم و گفتم یعنی چی مال تو باشه؟ خب بعدن میان ازمون میگیرنش. هیچ کسی این کارو نمیکنه. اصلا هیچ کسی این بچه رو نمیخواد. اینو گفت و قنداقشو جلوم گرفت. صورت بچه که حالا به گریه افتاده بود به کبودی میزد. سردش سیاوش، چی کار کنیم؟ بریم داخل. شیرش چی؟ شیر گاو بهش میدیم. باشه. بچه رو گرفتم و بردم داخل. سیاوشم دست و روشو شست و لباسشو عوض کرد و با دبه خالی شیر از خونه بیرون زد. ناف بچه هنوز بریده نشده بود و هیچ لباسی تنش نبود. چند تا حوله گرم کردم، دورش پیچیدم و سعی کردم با تکون دادن آرومش کنم. اما دروغ چرا؟ اون بچه در نگاه اول هیچ راهی به قلبم باز نکرده بود. مادرش رو میشناختم و از اولین لحظه دیدار همون حسی که به سنم داشتم به اون پسر بچه قرمز کوچولو هم داشتم. گریه هاش کلافم میکرد و دوست داشتم سیاوش ببرتش یه جای دور یا پیش خانواده پدریش. اصلا سنم چه اتفاقی براش افتاده بود که بچهش دست سیاوش بود. اما وقتی که سیاوشی رو آورد و ذره ذره با قاشق توی دهنش ریختیم و ساکت شد، حس کردم هیچ بدم نیست که یه پسر تو این خونه باشه و به چرخه و شیطونی کنه. حرفای سیاوش اما درباره تولدش برام کمی گنگ بود و به نظرم چیزی رو از وسط این ماجرا حذف کرده بود. خواستم ازش بپرسم، اما خسته و کلافه تر از اونی بود که بشه چیزی ازش پرسید. اونقدر خسته و کوفته که وقتی وارد اتاق خواب شدم دیدم روی تخت دراز کشیده و دست روی پیشونیش گذاشته و همینطور که کلافه پاهاشو تکون میده تلاش میکنه بخوابه. آروم گفتم بچه خوابید. سرشو به سمتم برگردوند و گفت ممنونم. سیاوش، تو یه چیزی رو داری از من مخفی میکنی، مگه نه؟ نه. چیو؟ نمیدونم. راجع به سنم. نکنه نمرده. یا اصلا نکنه جایی ولش کردی تا بمیره. به من همچین کاری میاد؟ نه ولی خب راجع به سنم خیلی راست نگهدار شدی. آخه مگه اون غربتی کی بود؟ زن کارگر مرحومت بود. چیز بیشتری که نبود. بود. برخلاف همیشه که سیاوش بی نهایت صبور بود و مهربون جوابمو میداد، سرم داد کشید. اینقدر با سوالاتت رو مخم راه نرو. نمیبینی خستم، میخوام استراحت کنم. جا خوردم، چون شاید هرگز از سیاوش انتظار همچین برخورد تندی رو نداشتم. اون هیچ وقت از گل نازکتر به هم نگفته بود. کلافه تر از قبل با بغضی بزرگ توی گلوم از اتاق خارج شدم. حالا دیگه اصلا دوست نداشتم اون بچه رو نگه دارم. شاید وقتش شده بود خودم یه کاری بکنم. با سیاوش سرسنگین شدم تا بفهمه چقدر از دستش ناراحتم و خودم فردا صبح بچه رو زدم زیر بغل و رفتم خونه ی آقا جانم. منوچهر و سردار که هنوز خونه بودن تا بچه رو دیدن اومدن جلو. این بچه کجا بود چکاوک؟ این که کجا بوده مهم نیست. یه کاری واسم میکنید؟ چی کار؟ از اونایی که توی شالیکوبی قدیمی ترن راجع به هاشم میپرسید. سردار با تعجب پرسید هاشم؟ که یهو منوچهر گفت همونی که چند ماه قبل از اومدن ما مرده بود. گمونم بابجی با اونه. گمونم اسم اون هاشم بوده. درسته آبجی؟ آره. تو از کجا خبر داری؟ از برادرش شنیدم. به جای هاشم اومده تو شالیکوبی کار میکنه. باشه. پس برید برام بدون اینکه کسی بفهمه آدرس پدر و مادرش رو در بیارید و اگه تونستید ببینید زنش چی شده. پیش اوناست یا نه؟ سردار گفت باشه. اما منوچهر یهو گفت میگم آبجی، چرا از سیاوش خان نمیپرسی؟ نمیپرسم چون دلیل دارم. مدتی که سیاوش یه چیزی رو داره از من مخفی میکنه. حس میکنم واسه زن هاشم اتفاق بدی افتاده باشه. باشه آبجی، تعاطوشو در میاریم و میایم سراغت. تو دیگه این ورا نیا. وقتی خیالم راحت شد که اون دوتا قراره واسم پیگیری کنن، بدون نگاه متعجب و سوال جوابایی که در مورد بچه میکردن خداحافظی کردم و از عمارت آقا جانم خارج شدم. سر راهم یه سر رفتم بازار و واسه بچه چند دست لباس و چند تا هم کهنه خریدم و از همونجا مستقیم رفتم خونه مونس خانم. وقتی بچه رو بغلم دید متعجب اومد جلو. این دیگه کیه؟ دیروز سیاوش آوردش. مثل اینکه بچه رو گذاشتن سر راه. نگفتم بچه یه سنمه تا دوباره اسمش تو خونه نیاد و اهل خونه هوایی نشن. حکمت خدا رو ببین. لابد این بچه رو سر راهتون قرار داده. انشاءالله پا قدمش خیره و دامنت سبز میشه. گل دست خاتون که صدای مکالمه ما رو شنیده بود اساساً اونو آروم آروم از اتاقش اومد بیرون. درست شنیدم؟
بچه سر راهی؟ گفتم سلام خاتون. بله. بندازش کنار خیابون. مونس خانم برگشت سمتش. چرا آخه؟ این بچه نسل مونس. مونس خانم گفت ولی گناه مادر. طفل معصومو اگه بذاریم کنار خیابون که تلف میشه. چه گناهی؟ این بچه زندگیشونو به هم میزنه. پرتش کن بیرون. دلم به حال طفل معصوم سوخت و گفتم اگه ببرمش و خونه یه نفر دیگه بذارم چی؟ کجا ببری؟ میبرم در خونه یه نفر دیگه میذارمش. یکی که ما نشناسیم. اما کنار خیابون نه. نافشم که نبریدی. خب بلد نبودم. خانم بزرگ یهو شریفه رو صدا زد. شریفه کجایی؟ یه چاقوی تیز بیار. شریفه دوید اومد و یه چاقو با خودش آورد. گلدست خاتون گفت ببر بذارش روی آتیش تا حسابی داغ بشه. بعد واسم بیارش. شریفه کاری که گفته بود و انجام داد و دوباره برگشت. گلدست خاتون چاقو رو از دستش گرفت و توی حرکت ناف بچه رو برید و داد شریفه ببره دفع کنه که من برگشتم سمت مونس خانم. مادر جون کمک میکنید تمومش کنیم بعد ببرمش. گناه داره اینطوری. آره مادر. بذار بسپرم آب و گرم کنن با هم تو اتاق حمومش میدیم. مونس خانم رفت و به کمک چند تایی از خدمه آب داغ کردن و پارچه تمیز فن کردن و اتاق رو مهیا کردن واسه حموم کردن نوزاد. مونس خانم برگشت و اونو از دستم گرفت. اما به محض اینکه توی اتاق رفتیم و میخواست روش آب بریزه گفت نمیدونم چرا اینقدر این بچه شبیه بچگیای سیاوشمه. گفتم جداً؟ آره دخترم. سیاوش و یونس دقیقاً همین شکلی بودن. قد بلند و دست و پای کشیده و موهای مثل شب سیاه. با این حرفش یهو دلم شور افتاد. اون حس شیشمی که همیشه منو به درد سر مینداخت دوباره بیدار شده بود. حسی که بعد از خروجم از خونه حسین علی خانم رهام نکرد. سیاوش اصلا حالش بهتر نشده بود. گاهی اوقات میدیدمش که به بچه نگاه میکنه و تو فکر فرو میره. باقی اوقاتم تو خودش بود و این حال بد داشت به منم سرایت میکرد. از هم دور افتاده بودیم و این فاصله به رخت خوابمونم نفوذ کرده بود. از در و همسایه یه دایه پیدا کردیم که مراقب بچه باشه و وقتایی که مهمون داشتیم یا خودمون مهمونی میرفتیم میذاشتیمش پیشش تا کسی بوی از بودنش نبره. گلدست خاتون و مونس خانم هم فکر میکردن اونو در مسجدی خونه‌ای جایی گذاشته باشیم. 1 ماهی گذشته بود و هنوز اون بچه اسمی نداشت. اوضاع سیاوشم که اصلا مناسب نبود و من درمونده تر از همیشه تو خودم فرو رفتم. کم کم بچه 40 روزه شد و صورتش تازه شکل اصلی خودشو نشون میداد. صورتی سفید با چشمای سیاه کوچیک و ابروهای مشکی کشیده. دست و پاهای بلند و چهره‌ای که هر بار میدیدمش تو دلم بلوا به پا میشد. چون دقیقاً مثل سیاوش و یونس بود. یادم همون روزا بود که منوچهر و سردار با زنی وارد خونه شدن. سر ظهر بود و من حالا حوصله مهمون نداشتم. اما با دیدن زن لبخندی زدم و گفتم خوش اومدید. سردار گفت آبجی. ایشون زن هاشم خدا بیامرزن. با این حرف سردار انگار یه سطل آب یخ رو سرم ریختن و برگشتم و به صورتش نگاه کردم. تک تک اجزای صورتش رو از نظر گذروندم. اما این اصلا صنم نبود. یا لااقل اون صنمی که من میشناختم نبود. با شک گفتم صنم شمایید؟ زن هاشم؟ بله خانم جان. با من کاری داشتید؟ بعد از مرگ شوهرت کجا رفتی؟ بعد از مرگ شوهرم یه روزم نتونستم خونه پدریش بمونم و بیرونم کردن. با چشمای گشاد شده و از حدقه بیرون زده نگاش کردم. پس حسین علی خان و سیاوش خان نیومدن دنبالت؟ نه خانم. هیچ کسی دنبال من نیومد. من کسی رو ندیدم. گفتم یعنی چی؟ یه زن تو خونه ما به اسم تو زندگی میکرد. اونم چند ماه. میگفت من صنمم. زن بیچاره متعجب نگام کرد. من خانم جان، من اصلا شما رو تا حالا ندیدم. بعدشم که دارم میگم. اسمم صنمه، زن هاشم خدا بیامرزم. گفتم پس اگه تو صنمی، اون کی بود؟ منوچهر اومد کنارم. چه شکلی بود آبجی؟ موهای بلند پرپشت مشکی، صورت گرد و بور، قد کوتاه و ریز جثه. زن 4 قدشو تنگ‌تر کرد و گفت من نمیشناسم. اگه کارتون با من تموم شده برم. یعنی تو اصلا هیچ جایی حسین علی خان یا سیاوش خان رو ندیدی؟ صاحب کار شوهرتو میگم. مطمئن باشم؟ بله مطمئن باشید. من الان ماه هاست که یه اتاق کرایه کردم و واسه مردم خیاطی میکنم. همونجا هم میخوابم. هیچ کسی هم نمیشناسم. تو آبستن نبودی؟
نه خانم جان، ولی یک کاش بودم. با اینکه سر از حرفاش در نمی آوردم گفتم باشه، ممنون، میتونی بری. سردار گفت به دردت خورد؟ آره داداش، خیلی. دستتون درد نکنه. منوچهرم گفت باشه آبجی، ما دیگه باید بریم شالیکوبی. 1000 تا کار داریم. اگه بازم کاری داشتی به همون خبر بده. آهی کشیدم و در و پشت سرشون بستم که یه فکری به ذهنم رسید. سری پا تند کردم سمت خونه و بچه رو که خوابونده بودم پتو رو از روش کنار زدم. سری کهنش رو باز کردم و وارسیش کردم که یهو چشمم به قرمزی ماه گرفتگی روی رون پاش افتاد و همونجا بود که دنیا رو سرم خراب شد. هنوز خوب آثارش پیدا نبود، ولی همونقدر کافی بود تا بدونم که قبلا این ماه گرفتگی رو کجا دیدم. چطور اصلا تو این مدت متوجه نشده بودم؟ چرا من اینقدر آدم پرت و بی حواسی بودم؟ بغض کردم و زیر لب نالیدم. یعنی این بچه، یعنی پدرش. و حرفای سنم دور سرم چرخید و من با سرگیجه همونجا وسط خونه نشستم. بچه رو برداشتم و وسایلش رو هم جمع کردم و رفتم در خونه همسایه‌ای که به دایگی واسه بچه گرفته بودیم. پولی کف دستش گذاشتم و ازش خواستم حسابی مراقبش باشه و اگه سیاوش اومد دنبالش نگه بچه پیش اونه. و خودم سری برگشتم خونه. سیاوش که اومد طبق معمول همیشه که با هم سرد و سرسنگین بودیم یه سلام خشک خالی داد. منم به زور جوابش دادم، اما با گوشه چشم دیدم که چجور داره دنبال بچه میگرده. وقتی که دید نیست ناچارن اومد سراغ من. مهمون داریم؟ نه. مهمونی میخوایم بریم؟ نه. پس بچه رو واسه چی بردی گذاشتی پیش دایه؟ نبردم پیش دایه. پس چی کارش کردی؟ ردش کردم بره. سر جاش خشکش زد و وحشتو توی چشماش به راحتی میتونستم بخونم. چی کار کردی؟ فرستادم بره. اون بعد قدم بود. خوشم نمی اومد دیگه پیشم باشه. خسته شده بودم. به ما چه که بچه یه غریبه رو بخوایم تر و خوش کنیم. چرا قبلش به من نگفتی؟ میگفتم چی کار میکردی؟ اصلا اون بچه به چه دردت میخوره؟ چکاوک، میفهمی چی میگی؟ یه طفل معصومو فرستادی بره کجا؟ پیش کی؟ با این حرفش اونقدر عصبانی شدم که واسه اولین بار توی کل زندگیمون، تو تمام اون مدتی که میشناختمش و بعد از اینکه ازدواج کرده بودیم، سرش داد کشیدم. واسه چی اینقدر نگران اون طوله هستی؟ مگه کیه اصلا؟ سکوت کرد. یه قدم عقب نشست و گفت هیچ کس. کی میخواست باشه؟ یه قدم رفتم جلوتر. سیاوش، این لحظه و اینجا رو هرگز یادت نره، چون آخرین فرصتته که راستش رو به هم بگی. راست چیو؟ خیلی چیزا رو. واسه چی بچه یه سنم اینجاست؟ واسه چی نبردی بدی به کس و کارش؟ چرا تو داری نگهش میداری؟ هان، جواب تمام اینا رو باید به هم بدی. اینا رو گفتم و با نفس عمیقی که کشیدم تونستم کمی به خودم مسلط بشم و ادامه دادم. سیاوش، اگه راستش رو همینجا بگی هیچ عکس‌العملی نشون نمیدم. به جان خودم نشون نمیدم. فراموش میکنم چیا گفتی. فقط میخوام بدونم. همین. تو رو خدا به هم بگو واقعیتو. اگه بگم جای بچه رو به هم میگی؟ آره میگم. حتما. اون بچه، به دهنش چش سوختم. اما سکوتی بیرحمانه بینمون جاری شده بود که بالاخره سیاوشون رو شکست. بچه یه صمیمی‌ترین دوست منه. داد کشیدم و گفتم دروغ میگی سیاوش. به خدا دروغ میگی. اگه اینطوره واسه چی پشت پاش که ماه گرفتگی عین مال تو داره؟ چرا راستش رو به هم نمیگی و خلاصم نمی کنی؟ راستش چیه؟ تو بگو. اون دختری که چند ماه تو خونه آقا جان زندگی میکرد سنم نبود. اون زن سیخه‌ای تو بود. آورده بودیش به زاده و وقتی زایید فرستادیش بره پی زندگیش. نمیدونم قبلش چه گندی بالا آورده بودی که مجبور شدی بیاریش اونجا. پوزخندی زد که من از ترس قالب تویی کردم. هیچ وقت چهره و نگاه سیاوش رو اونطور ندیده بودم. تو واقعا زن منی؟ یه زن واقعی اینجوری به شوهرش اعتماد داره؟ جیغ کشیدم. چه اعتمادی؟ چی گذاشتی برای من که بهت اعتماد کنم؟ 2 ماهه یه بچه که نمیدونم بچه یکیه گذاشتی تو دامنم. میگی مال تو باشه. 2 ماه پیش من نمیخوابی. اونم تویی که نفست برا من میرفت و میومد. به قول خودت شبات بدون من سحر نمیشد. سیاوش، 2 ماهه که حتی تو صورتم نگاه نمی کنی. جواب سلاممو به زور و سرسنگین میدی. سیاوش، اعتراف کن. بگو کاری کردی و از عذاب وجدانش اینجوری ازم فاصله میگیری. بگو داری لاپوشونی میکنی. حرفم تموم نشده شروع کرد به داد و بیداد. آره کردم.
خوب کاریم کردم. ولی به تو مربوط نیست چی کار کردم. فقط به خودم مربوطه. به گریه افتادم. رابطه عاشقانه ما با یه علامت سوال بزرگ، یه پنهونکاری داشت به ته خط میرسید. برای چی بهم خیانت کردی؟ اونم وقتی من نامزدت بودم. آخه چطور دلت اومد؟ کاش حداقل تو دوران نامزدیمون نبود. شاید کمتر دلم میسوخت. انگار اعصابش با این حرفای من به هم ریخته باشه. یهو داد زد و گفت چی میگی؟ مشاعرت عیب کرده؟ آره عیب کرده. اصلا دارم دیوونه میشم. اصلا از کجا معلوم خودتو به هم دارو نداده باشی تا مجنونم کنی و اون عجوزه رو بیاری سر جان بنشونی. یه قدم جلو اومد و من از ترس عقب رفتم. چشماش کاسه خون بود. اما نه، وقت کوتاه اومدن نبود. واسه همین کوتاه نیومدم. ماها شک و شبهه مثل خوره توی جونم رخنه کرده بود و تو دار بودن سیاوش و حرف نزدنش منو به مرز جنون رسونده بود. اشکامو پس زدم و گفتم پس فکر کردی برای چی وقتی حتی خونه رو عوض کردیم من خوب نشدم؟ اصلا واسه چی بچه‌مو کشتی؟ هان؟ میخواستی منو بندازی دور؟ بگو دیگه. بگو و خودتو منو خلاص کن. راحت باش. چکاوک. خجالت بکش. یه نگاه به دور و برت بنداز. من میخواستم تو رو دور بندازم. من که علیرغم میل باطنیم از خانوادم دور شدم. مادر مریض و مادر بزرگ پیرم رو ول کردم و اومدم این گوشه یه شهر دارم با تو زندگی میکنم. من بچه تو کشتم. بچه من نبود بی انصاف. دستمو گذاشتم رو سرم و شروع کردم زار زدن. و میونه حقیقم گفتم تو که بچه یه دیگه هم داشتی. منم که بی بچه موندم. عصبانی تر از قبل داد کشید. خیلی نادونی. خیلی چکاوک. گفتم سیاوش تا وقتی نگی ماجرای این بچه ناپاک چی بود و اون عجوزه کی بود منو دیگه نمیبینی. عصبی با رگ گردن ورم کرده گفت وای به حالت چکاوک. از این خونه پاتو بیرون گذاشتی دیگه بر نگرد. زنی که اینقدر به من بی‌اعتماده رو هرگز نمیخوام. گفتم کدوم اعتماد؟ 100 تا دروغ واسم ردیف کردی. 10 تا سوال پرسیدم یکیشو درست جواب ندادی. همش لاپوشونی و سکوت. همش سردی و بدمحلی. بگو گند زدم. بگو یه هرزه رو آبستن کردم و خواستم محترمانه گردن بگیرمش. بگو نقشه هات نقشه براب شده. 2 قدم به هم نزدیک تر شد و من از ترس نزدیک بود پس بیفتم. و داد کشید نه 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 اینطور نیست. میفهمی یا نه؟ منم با داد و هوار گفتم نه نمیفهمم سیاوش. اما به خداوندی خدا قسم اگه راستشو نگی جوری خودمو گم و گور میکنم که آرزوم به دلت بمونه. اصلا بگو این بچه تو خیابون بود. بگو پیداش کردم از یه گوشه. یه چیزی بگو به عقل من بخونه. ولی اینقدر دروغ نگو. کمی فکر کرد و نگاهشو به نگاه هم دوخت. نمیتونم بگم چکاوک. فقط بگو بچه رو کجا گذاشتی؟ هرسی تر از قبل گفتم ردش کردم بره. دوی سمت در. کتشو از روی چوب رختی برداشت و از خونه بیرون زد. بعد از رفتنش منم طاقت نیاوردم. وسایلمو جمع کردم و به عمارت آقا بزرگ رفتم. آقا جانم و آقا بزرگ رفته بودن روستا و خونه خالی بود. منوچهر و سردار به محض اینکه منو با ساک دیدن جوشی شدن و اومدن جلو. واسه چی چمدون بستی اومدی اینجا؟ با آقا جان کار دارم. نیست. پس منو برسونید روستا پیشش. بیرونت کرد. سکوت کردم که ادامه دادن. چرا نمیگی مشکل چیه؟ چمدون از دستم ول شد و گفتم آخه خودمم نمیدونم. یعنی پیش آقا جان بری اون میدونه؟ نه اونم نمیدونه. من دارم دوباره مشاعرمو از دست میدم. منوچهر یهو وا رفت. سردار 2 دستی تو سرش کوبید و گفت یا خدا الان میرم پی طبیب. گفتم نمیخوام کسی بفهمه داداش. میخوام از اینجا دور باشم. فقط اینکه یه کاری میکنید. چی کار آبجی؟ نشونی طلعتو بهتون میدم. یه بچه هست که باید برید تحویلش بگیرید و بدیدش به طلعت و بگید که این مدتی که نیستم هم هوای بچه رو داشته باشه هم مراقب زهرا باشه. باشه آبجی. کجا باید بریم؟ خونه فاطمه خانم. همسایه‌مونه. همون که در خونه‌شون سبز رنگه. 3-4 تا خونه با ما بیشتر فاصله نداره. آخر کوچه است. باشه. پس یادتون نره. بچه رو ازش تحویل بگیرید و فقط به طلعت تحویل بدید. سردار گفت طلعت همون پیری است. آره. فعلا فقط اونه که قابل اعتماده. من کسی دیگه ای رو نمیشناسم. باشه. اینو انجام میدیم. اما به سیاوش بگیم کجا رفتی؟ نه اصلا. اگه مریض نیم برگشته باشه نمیخوام دیگه کسی بفهمه. میرم روستا تا آقا جان راه حلش رو پیدا کنه. مطمئنی آبجی؟ بله مطمئنم. خیلی خوب.
بار تو بردار، همین الان راهی میشیم. برای اولین بار بعد از تقریباً 20 سال همراه سردار قدم به وطنم گذاشتم. جایی که اونجا ریشه داشتم. جایی که اجدادم اونجا زندگی کرده بودن و خاک شده بودن. به روستای بزرگ و آبادی که رودخونه بزرگی از وسطش رد میشد. سردار پرسون منو به عمارت اربابی رسون. بالای یه تپه سبز، چند هزار زمین که یه خونه بزرگ درست وسطش واقع شده بود. آقا جانم سریع اومد سمتمون. سلام بابا جان. خیر باشه. از این طرفا. واسه من جا دارید آقا جون. آقا بزرگم خودشو به ما رسون. چیزی شده دخترم؟ شوهرت کو پس؟ شوهرم نیست. من دوباره داره حالم بد میشه. آقا متعجب نگام کرد. یعنی چی؟ خوابم سفیده. گاهی اوقات تو خودم فرو میرم و به خودم میام میبینم یه جای دیگه ایستادم. من دوباره دوچار جنون شدم آقا جون. اینو گفتم و بغضم ترکید. آقا جانم بلافاصله زیر بغلمو گرفت و گفت چیزی نیست دخترم. خوب میشی. آقا بزرگ گفت چرا با سیاوش نیومدی دخترم؟ فهمیدین طور شدی بیرونت کرد؟ نه من اصلا به اون چیزی نگفتم. آقا جانم منو به سمت خودش کشید و همونطور که دستشو دورم حلقه کرده بود گفت نگران نباش بابا جان. خوب میشی. شبونه طبیب میارم بالا سرت. آقا بزرگم گفت چیزی نیست. نگران نباش. بریم تو. سردار تو هم بیا. نه ممنونم. من باید برگردم که کسی شک نکنه. اینو گفت و با همون خداحافظی کرد و خواست بره که گفتم داداش. بله. اگه سیاوش پرسید بگو رفت روستا. محاله بیا دنبالم. آقا جانم گفت واسه چی نیاد آقا جان؟ بریم تو آقا جان براتون تعریف میکنم. آقا بزرگی که از خدمه رو صدا زد و اومدن سریع چمدون منو بردن توی اتاق و خودمم به شاهنشین هدایت کردن. آقا جانم هم سپرد برام چای شیرینی بیارن و میوه و نشستیم دور هم. ماجرای صنمو از اولش تعریف کردم. هر دو خوب گوش دادن. بعد از کمی فکر آقا جانم به حرف اومد. تا وقتی معلوم نشده اون بچه از کیه نباید برگردی به اون خونه. آقا بزرگم گفت حسین علی باید توضیح بده. مگه میشه 2 ماه بچه تو خونتون باشه اون ندونه؟ گفتم حسین علی خان حال مساعدی نداره. اصلا مثل سابق نیست. یهویی از پا افتاده. آقا جانم تابی به سیبیلش داد. لابد فهمیده پسری که به سرش قسم میخورده چی کار کرده به خاطر اونه. آقا بزرگم ما گفت حالا که خوب فکر میکنم به سیاوش نمیاد اهل این حرفا باشه. من خیلی سال اینا رو میشناسم. به نظرم ماجرا باید چیز دیگه ای باشه. من میسپرم پیدا کنن این صنم قلابی رو. با خوشحالی گفتم واقعا آقا بزرگ معلومه. تو فقط استراحت کن تا حالت خوب شه. آقا جونم اما به حالت سرزنشگونه‌ای گفت چکاوک مگه بهت نگفتیم دقت کن هر غذایی رو نخور؟ پس چرا گوش نکردی؟ نخوردم آقا جون. من به جز غذایی که خودم میپختم و غذایی که مونس خانم هر از گاهی واسم میفرستاد هیچی نخوردم. با بیرون اومدن این جمله از زبونم آقا بزرگ و آقا جانم به هم نگاهی انداختن و آقا بزرگ گفت همینم سرنخ خوبیه. آقا جانم از اون طرف گفت حالا بچه رو رفتی سپردی دست طلعت. اصلا این طلعت دیگه قابل اعتماد هست؟ نمیدونم آقا جان. بهتر از اون دیگه سراغ نداشتم. زهرا هم تنهاست. نگران اونم هستم. باشه بابا جان. من یه سر میرم رشت و برمیگردم. تو هم دیگه به هیچی فکر نکن جز سلامتیت. آقا بزرگ رو کرد با آقا جانم. سهراب رفتی رشت دکتر اسفندیار رو حتما برای درمان این بچه بردار بیار. این حرفا بینشون رد و بدل شد و بعد 2 تایی از شاهنشین بیرون زدن و رفتن. پشتبندشون زنی اومد و منو به اتاقم هدایت کرد. یه تاقچه کوچیک، یه لاله و شمعدون و یه آینه کوچیک تمام تزیینات اتاق منو تشکیل میدادن. و یه دسته هافت و شک که گوشه ی اتاق قرار داشت. آه کشیدم. دلم برای خونه خودم، واسه اتاقم، واسه سیاوش و زندگیم پر میکشید. با یادآوری اتفاقاتی که واسم افتاده بود، اشک از گوشه چشمم چکید و زمزمه کردم چرا راستشو بهم نگفتی که آواره نشم؟ اگه اون زن سیغه‌ایت نبود، باید بهم میگفتی. پس حتما بوده. و بعد از اون یاد تک تک رفتارای صنم تو خونه حسین علی خان افتادم. اون همه ناز و عشوه، اون که میدوید و میرفت جلو تا از سیاوش استقبال کنه، اون مکار بودناش، اون حرفایی که اون روز توی مطبخ بهم زد، مونس خانم و گلدست خاتون که مراقب خودش و بچهش بودن. به احمق بودن خودم لعنت فرستادم. چرا زودتر نفهمیدم که 2 ماه پرستاری بچه‌ش رو نکنم؟ چطور زودتر شک نکردم بهشون؟ زانوهامو تو شکمم جمع کردم و به روبروم خیره شدم و یه لحظه دنیا برام متوقف شد.
و وقتی به خودم اومدم که روی بالکن خونه ایستاده بودم و از اون ارتفاع زمین رو نگاه می‌کردم. آقا بزرگون زیر ایستاده بود و مدام اسممو صدا می‌کرد. چکاوک، چکاوک بابا، برو عقب. چیکار می‌کنی؟ واسه یه لحظه به خودم اومدم و یه قدم عقب رفتم و دست روی سرم گذاشتم. خدایا، من دوباره رسما مجنون شده بودم. آقا بزرگ دوید اومد پیشم و منو از زمین بلند کرد و فریاد زد: ماهرخ، ماهرخ. زن میانسالی بدو جلو اومد. چشم ازش بر نمیداری. هر کاری داری ول میکنی و شب و روز فقط نگاش میکنی. جای خوابت رو هم میاری دم در اتاقش میندازی. فهمیدی؟ چشم ارباب. اینو گفت و زیر بغلمو گرفت و در گوشم سمسمه کرد: بریم ارباب زاده. آقا بزرگ همونطور که بلند شد زیر لب گفت: سهراب الان با طبیب میاد. فقط یکم صبر کن دخترم. ماهرخ منو برد توی اتاق و درو بست و پشت در نشست. خانم جان، من همینجام. کارم داشتید کافیه صدام بزنید. بیرون چرا؟ بیا داخل. اما اگر ارباب بفهمه فلکم میکنه. میگم بیا تو، بیرون اذیت میشین. و پا شدم درو باز کردم و گفتم: من به آقا بزرگ میگم که خودم تو رو آوردم داخل. خوبه؟ حالا بیا تو. زن بیچاره با اضطراب و تردید اومد تو نشست و منم بالش و پتومو گرفتم و کنار دیوار دراز کشیدم. ماهرخ خانم، اگه دیدی هزیون میگم یا پا شدم راه برم بیدارم کن. تکونم بده. خودت هم یه بالش بردار همونجا بخواب. چشم ارباب زاده. ماهرخ خوابید و صدای سوسک شب تنها چیزی بود که به گوشم رسید. و بعد از اون من به عالم رویا پرتاب شدم. عالمی که برای من تیره و تاریک ترش وجود نداشت. با تکونای شدیدی از خواب پریدم. آقا بزرگ و آقا جان بالای سرم بودن. با طبیب اسفندیار که قبلا هم تو خونه درمانم کرده بود. دخترم، چرا گریه میکنی؟ با این حرف آقا جانم به خودم اومدم. دستی به صورتم کشیدم و دیدم خیسه خیسه. اما من یادم نبود که چرا اینقدر شدید داشتم اشک میریختم و زمزمه کردم: یادم نیست آقا جان، یادم نیست. آقا بزرگ اومد کنار طبیب ایستاد. اسفندیار، میبینی وضعشو؟ یه دارو بده خوب بشه. طبیب گوشی رو روی سینم گذاشت و گفت: من احتمال میدم ایشون باردار باشن دوباره. از خجالت سرخ شدم. آقا جانم به آقا بزرگ نگاه کرد و گفت: خب این چه ارتباطی داره؟ این علائمو منم داشتم، ولی نه به این شدت. خب دقیقاً همین آقا سهراب، چون حاملگی حالتاشونو چند برابر میکنه. دخترم، علائم بارداری نداری؟ از ترس اینکه دوباره بهم دارو بدن و بچه‌مو بکشن سرمو به طرف این تکون دادم و گفتم نه. اگه باردار هستی باید بچه رو بندازیم تا خوب شی. بعد عاملی که به تو این سمو میرسونه قطع میکنیم. بعدش میتونی دوباره باردار شی. از خجالت دیگه حرفی نزدم. اما تو دلم خوب میدونستم که احتمال بارداری هست. دقیقاً بعد از اون همه جوشونده‌ای که از ماما میگرفتیم و میخوردیم، برعکس سری قبل من دیگه ماهانه نمیشدم. اما اونقدر اون روزا دلشوره داشتم که توجه به علائم بارداری بی اهمیت ترین موضوع دنیا بود واسم. و حالا تازه با حرفای طبیب یادش افتاده بودم. طبیب کمی توضیحات داد. دارو نوشت و رفت. ولی بعد از رفتنش جهان برام تیره و تار شد. چجوری باید بچه رو نگه می داشتم تا زنده به دنیا بیاد؟ باید بدون دارو از خودم مراقبت می کردم. اونقدر فکر و خیالات برام داشت که به خودم اومدم و دیدم دوباره دستامو دارم زخم می کنم. وحشت زده ماهرخ رو صدا کردم. بله خانم جان. دستتون چی شده؟ خدا مرگم بده. ارباب ببینه منو میکشه. پرید و پارچه تمیز آب ولرم آورد و دستمو پاک کرد و بست. همونطور که پارچه ها رو میبست گفتم: یه کاری میکنی واسم ماهرخ؟ چی خانم جان؟ هرچی سوزن، چاقو و هر نوع چیز برنده‌ای که توی این اتاق هست و بردار و ببر. حتی این سنجاق قفلیایی کنار متکام رو هم باز کن و ببر. هیچ چیز اینجوری هم وارد اتاقم نکن. چشم خانم. اومد باشه بره که گفتم: حواست باشه. به هیچ کسی نمیگی دستم چی شده. منم از همه قایم میکنم. خب. ماهرخ از ترس آقا بزرگ آب دهنش رو قورت داد. باشه خانم جان. اما آقا اگه بفهمن منو میکشن. کلافه گفتم: بس دیگه. اینقدر نگو. نمیکشه تو رو. مگه قاتله؟ دستی به دستمالایی که دور دستم بسته بود کشیدم و از ساکم یه آستین بلند بیرون آوردم و روی لباسم پوشیدم و گفتم: خوب حواستو جمع کن. هر وقت دیدی حالم بده با طناب سری دست و پامو ببند. توی دهنم هم پارچه چیزی بذار که داد و بیداد نکنم. چند تا ضربه به صورتم بزن و اسممو صدا بزن تا بلکه به خودم بیام. خب ماهرخ، میشنوی چی میگم؟
ماهرخ که رنگ به رو نداشت و بدجوری ترسیده بود سرشو تکون داد و گفت داروهاتونو بیارم میخورید؟ بیار. نباید میفهمید من قصد ندارم داروها رو بخورم. واسه همین گفتم ماهرخ از این به بعد نیاز نیست بیای توی اتاق بشینی. وقتایی که بیدارم میتونی پشت در بایستی. مسائل خطرناک رو هم که از جلو دست و پام برداشتی. پس دیگه مشکلی نیست. با اینکه معلوم بود اکراه داره از این کار، اما گفت چشم و رفت بیرون. تا رفت دارومو از پنجره‌ای که رو به باغ باز میشد سری ریختم پایین. دستم رو روی شکمم گذاشتم و گفتم به قیمت جون خودم نمیذارم این بار بمیری. من آبستن بودم. اینو از حرفای دفعه قبل ماما میفهمیدم و شک نداشتم نطفه‌ای که داخل شکممه حداقل 2 ماه است. با این شرایطی که پیش اومده بود حرصم از سیاوش چندین و چند برابر شده بود. قدری که نمیتونستم به زبون بیارم یا حتی آروم بگیرم. دندونام چفت هم شد و گفتم با پنهون کاریت آوارم کردی. داغ خودم و این بچه رو به دلت میذارم. حالا بشین و تماشا کن سیاوش خان. اونقدر حرص و جوش خوردم که داشت حالم بد میشد. واسه همین چشمامو بستم تا بلکه کمی آروم بشم. فردای اون روز بود که از ماهرخ خواستم برام توی اتاقم دار قالی برپا کنه. بیکاری منو از پا در می آورد و با مشغول کردن خودم میخواستم علائم جنونو کمتر کنم. سعی میکردم دیگه اصلا به سیاوش فکر نکنم. هر بار یاد صنم دروغی و اون بچه میافتادم، نفس عمیق میکشیدم تا بتونم به خودم مسلط شم و خودمو حسابی تو تار و پود فرش گم میکردم. یه هفته‌ای هم بود که آقا جانم رفته بود رشت و منتظر برگشتنش بودیم. آقا بزرگ مرتب هم سر میزد و میگفت واسه زهرا هم یه نفر آدم مطمئن فرستادن تا تو خونه کمک حالش باشه. و من چقدر ناراحت بودم که خواهرمو تو اون شرایط تنها گذاشته بودم. و دلگیر از سیاوش که توی اون یه هفته حتی سراغی هم از من نگرفته بود. نه خودش نه خانواده‌اش. و همین منو نسبت به برگشتنم به اون زندگی ناامیدتر میکرد. زندگی که فکر میکردم شبیهش رو هیچ جا نمیتونم پیدا کنم. سیاوش و خانواده‌اش اونقدر خوب و مهربون بودن که هرگز فکر نمیکردم روزی این بلاها رو سرم بیارن و اینطور کم محلم کنن. روزگارم با ناامیدی میگذشت تا اینکه آقا جانم برگشت. نیمه شب بود و همه جا ساکت. من روی بالکن نشسته بودم و از بیخوابی بیرون رو تماشا میکردم. ماهرخ هم کنارم روی زمین خوابش برده بود. طفلک از صبح تا شب اونقدر حواسش به من بود که گاهی نیمه های شب از شدت بیخوابی بیهوش میشد. خوب که دقت کردم آقا جانم تنها نبود. یه نفر همراهش بود. آقا بزرگ قبل از من رسید بهشون. بلند شدم برم سمت آقا جانم که ماهرخ که دیگه حالا محافظ شخصی من شده بود دنبالم دوید. اما من تا شریفه رو همراه آقا جانم دست بسته دیدم جیغ بلندی کشیدم. آقا جان، شریفه اینجا چی کار میکنه؟ چرا دستاشو بستید؟ این آشپز خونه حسین علی خانه. تو میشناسیش؟ دویدم دستشو باز کنم که آقا جانم مانع شد. گفتم میشناسمش. چرا دستشو بستید آقا جان؟ چی کارم دارید؟ این بی وجود پول گرفته بود. تو غذا و آبی که میخوردی دوا میریخت. تو نور مهتابی که همه جا پخش شده بود به صورت زخمی شریفه نگاه کردم و زیر لب گفتم کتکش زدید؟ هیچ کس حرفامو باور نمی‌کرد. با چه فلاکت و حقارتی شبون خودمو به حیاط خونه حسین علی خان رسوندم. خودم کشیکشو کشیدم. نصف شب که همه جا تاریک شد رفت ته حیاط تو تاریکی و با یکی از نگهبانا شروع به صحبت کرد. با چه مصیبتی خودمو جوری به اونا رسوندم که متوجه حضورم نشن. لابلای درخت‌ها و بوته‌ها قایم شدم و به حرفاشون گوش دادم. تا دیدم داره راجع به خانم بزرگ و بقیه پول حرف میزنه، پریدم یقه جفتشون رو گرفتم و خرخرشون رو کشیدم بردم تا پیش حسین علی. آقام به اینجای حرفش که رسید نوچ نوچی کرد و رو کرد به آقا بزرگ. آقا، حسین علی رو باید ببینید. شده پوست رو استخون. انگاری مریضی چیزی داره. مردی با اون هیبت به چه روزی افتاده. آقا بزرگ که خون از چشماش میچکید گفت اونو ولش کن. حالا این ضعیفه مقر اومده؟ بله. حسین علی خان داداش منو گفت خودت تنبیهش کن. از شنیدن حرفای آقا جانم دنیا دور سرم میچرخید. چرا من به هر کس اعتماد میکردم اینطور تو زرد از آب در میومد. دستم روی سرم گذاشتم و نشستم همونجا کف حیاط و گفتم آقا جان، سراغ منو نگرفتن؟ آقام بدون اینکه جوابمو بده گفت مثل اینکه سیاوشم ناپدید شده. آقا جانم این جمله رو گفت و من قلبم تیر کشید. پس سیاوش رفته بود پیش اون صنم قلابی. صنمی که واقعا مهره مار داشت و بالاخره زندگی منو به ته خط رسونده بود. ولی من هنوز تازه عروس بودم. این حقم نبود.
آقا بزرگ اومد نزدیکتر. سهراب، باید برگردیم رشت. این زنم ببرید بندازید تو طویله تا برگردم خودم به حسابش برسم. آقا جانم گفت یعنی با خودمون نبریمش؟ نه، ممکنه جواهر بفهمه بلایی سرش بیاره. آقا جانم گفت اتفاقا شعبون که برای خانم بزرگ خبر می برد دم در بود وقتی اومدم. اما سپردم دست و پاشو بستن و انداختنش انبار. لامروت خیلی چموش بود. حرفایی که میشنیدم هضمشون برام سنگین بود. پس شعبون نگهبان دم در مخبر خانم بزرگ بود. چرا من از هیچی خبر نداشتم؟ چطور آقا جانم و آقا بزرگ همه اینا رو میدونستن و اینقدر خوددار بودن؟ اگه میدونستن مخبرشه پس چرا بیرونش نکرده بودن؟ البته حقم داشتن. حداقل دست این یکی براشون رو شده بود. اگه بیرونش میکردن یا بلایی سرش میآوردن، خانم بزرگ دوباره یکی دیگر رو اجیر میکرد. یکی از خدمتکارای دیگه که اون وقت ممکن بود پیدا کردنش سخت باشه. فکر و خیالو کنار زدم و گفتم آقا جان، من با شریفه کار دارم. آقام از جلوی شریفه کنار رفت. رفتم روبروش ایستادم. سرش پایین بود و به زمین نگاه میکرد. توفی جلوی پاش انداختم و گفتم چرا این کارو با من کردی؟ مگه من چی کارت کرده بودم؟ چه هیزم تری بهت فروخته بودم؟ جوابم رو نداد و من مجبور شدم دوباره تشر بزنم بهش که گفت جوونم مریضه و نیاز به پول داشتم. چرا نگفتی خودمون بهت بدیم؟ گفتم خانم جان، حسین علی خانم ما پول بی حساب و کتاب به کسی نمیده. گفت میدم، اما باید بیشتر کار کنی. دستامو مشت کردم و گفتم جواهر چجوری پیدات کرد؟ اون پیدام نکرد. من از حرفایی که از این ور اون ور شنیده بودم خوب میدونستم بین شما شکرابه. بهشون پیشنهاد دادم که جاسوسیشونو میکنم. براشون خبر میارم و میبرم. اشکم بی دلیل با این حرفا راه افتاد. ولی تو واسه من مثل یه دوست بودی. مثل یه خواهر بزرگتر توی اون خونه. من بهت اعتماد داشتم. چطور دلت اومد؟ آقا جانم دلش به حالم سوخت و دستمو گرفت و منو کشید عقب. پول ذات آدمو رو عوض میکنه بابا. برو تو اتاقت. برو استراحت کن. ادب کردن این عجوزرم بسپر به ما. اما حقم این نبود آقا جان. ماهرخ اومد جلو از پشت بغلم کرد و شریفه با یکی از کارگرا رفت به سمت استبل. در حالی که گریه میکرد و با التماس میگفت جوونم مریضه. پدر نداره و چشم انتظار منه. رحم کنید. اونقدر دل حساب مردم رحیم بود که با این حرفاش دلم بدجوری سوخت و به آقا جانم نگاه کردم. نگاهمو خوند و گفت میفرستم برم پی بچت، ولی این باعث نمیشه کار تو رو فراموش کنم. دخترم به خاطر تو روزای سختی رو پشت سر گذاشت. زندگی شد عین زهر و با شوهرش به اختلاف خوردن. بچه‌شو از دست داد. نزدیک بود خودش هم از بین بره. اون پولی که باهاش بچه‌تو درمان کردی از خون سگ حروم‌تره. آقا بزرگ کلافه رو کرد به آقا جانم. سهراب بسه. هاشی جمع و جور کنید. همین الان باید راه بیفتیم سمت رشت. من باید پدر چند نفر رو اونجا در بیارم. باید حقشون رو کف دستشون بذارم. در طویله رو قفل زدن و همراه ماهرخ نیمه شب به سمت رشت حرکت کردیم. راه طولانی بود و از وقتی که به آبستن بودنم شک کرده بودم حالت هوام بیشتر به چشمم می اومد. حس می کردم ته دلم آشوب گم شدن سیاوش شده بود قوس بالای قوس. تو مسیر آقا جانم و آقا بزرگ گرم صحبت بودن. آقا جانم می گفت دوایی که تو غذاش ریختن و به هر سختی بود بعد از مقر اومدنش ازش گرفتیم. بردم دادم به طبیب تا داروهای شکاوکو عوض کنه. خوب کردی سهراب. تو خونه حسابی مراقبش باش. خوب که شد بفرستش خونه حسین علی. حالا که سیاوش گم شده نباید خونه رو خالی کنه. شاید مشکلی پیش اومده باشه. با نگرانی گفتم لابد دنبال بچهش میگرده که همه چیزو حتی شالیکوبی رو ول کرده. آقا جانم آروم به حرف اومد. اینقدر زود قضاوتش نکن. سیاوش همچین آدمی نبود. شاید ماجرای دیگه‌ای وسط باشه. مثلا چی آقا جان؟ نمیدونم. زمان همه چیزو حل میکنه. آقا بزرگ گفت زیر سنگم باشه پیداش میکنم. از کجا معلوم اینم کار جواهر نباشه. این زن دیگه از حد خودش گذشته. آقا جانم گفت رسیدیم رشت، شما برید امارت. اما من باید برم امنیه مأمور بیارم. آقا بزرگ گفت اول برو یه شیخی ملای چیزی بیار. با تعجب نگاش کردم. که چی کار کنید آقا بزرگ؟ وایسا و تماشا کن. نگران بودم و قلبم توی دهنم میزد. حالت تهوعم که مزید بر علت شده بود. تا وقتی که رسیدیم به امارت و من به تاخت خودمو به مسترا رسوندم. ماهرخ پشت در ایستاده بود و قربون صدقه‌ام میرفت و من از درد شکم دلم میخواست زمین و گاز بگیرم. اونقدر یهو حالم بد شد که به زور منو از اون تو کشید بیرون. روی تخت خودم دراز کشیدم و از پنجره به آسمون خدا خیره شدم.
ماهرخ واسم نباتاق آورد و شکممو با یه پارچه گرم بست. وقتی رفت بیرون آقا جانم اومد. چکاوک. لحنش خشک و جدی بود و همین منو میترسون. بله آقا جان. برگشتید؟ تو به ما دروغ گفتی؟ چطور مگه؟ این حالت، این کارا، باردار بودی؟ بغض گلومو فشرد و گفتم آقا جان نمیخوام اینم از دست بدم. از کجا معلوم بعد از این دوباره خدا اولادی به من بده؟ اما اون داروها چطور هنوز بچه زنده است؟ سرمو پایین انداختم و ریز ریز اشک ریختم. کاش مادرم زنده بود. گریم که اوج گرفت آقا جانم انگار دلش واسم سوخته باشه کمی مهربونتر شد. کنارم نشست و گفت مادرت برای چی؟ چون هر دختری تو این روزا و این حال و احوال نیاز داره با مادرش حرف بزنه. من خجالت میکشم از دردام به شما بگم. شما نمیدونید چقدر عذاب کشیدم. چقدر سیاوش و مقصر دونستم برای اون بچه‌ای که مرد. چقدر تو خیالاتم با اون بچه زندگی کردم. مادرم اگر بود خوب درکم میکرد. فکر میکنی واسه من راحته؟ من پرپر شدن تو رو جلو چشمام دیدم. خودم تو رو روی دستم بلند کردم بردم تا طبیب نجاتت بده. من به سیاوش اطمینان خاطر دادم که تو از بین بردن بچه شک نکنه. با دهن باز نگاش کردم. شما گفتین؟ چه انتظاری داشتی؟ بگم بچه زنده بمونه و تو مجنون بشی؟ که بچه خودم عذابی که من کشیدم بکشه؟ اگه بچه میمون هرگز نمیتونستی دارو بخوری. نمیتونستی بهتر بشی. مستحصل نالیدم. اما من میخوام اینو نگهش دارم. تو رو خدا نگید نمیشه. حالت این مدتی که روستا بودی چطور بود؟ خوب. به خدا از ماهرخ بپرسید. یه بارم دیگه اونجوری نشدم. جز همون روزای اول. خوابت چطور؟ اون مثل یه دیوار سفیده. قول میدی هر وقت حالت بد شد بهم بگی؟ آقا جان من که این دفعه زود فهمیدم. الان به خدا 2-3 ماهه که غذاهای شریفه رو نخوردم. از لحظه اولی که دیدم تو خواب سیاهی میبینم دیگه غذاهاشو ریختم تو سطل آشغال. خیلی خوب. باشه. طبیب راهکارهای جدید واسه درمانت پیدا کرده. چون این سری دارویی که بهت میدادن تا به این حال و روز بیفتی رو کامل دیده و بررسی کرده. یعنی چی آقا جون؟ یعنی دیگه دارو نباید بخورم؟ چرا میخوری؟ اما داروهای قوی استفاده نمیشه. البته اونقدر این دارو کمیابه که دادیم برات از تهران بیارن. اینجا گیر نمیاد. اشکمو با شادی پاک کردم. یعنی خوب میشم؟ آره دخترم. خوب میشی. اشاره‌ای به بیرون زدم و منظورم پشت دیوارای عمارت ما بود و گفتم چه خبر از اون طرف؟ پاشو بریم خودت ببین. دستمو گرفت و 2 تایی از حیاطمون خارج شدیم تا وارد حیاط جواهر بشیم. آخرین باری که اونجا بودم و یادم اومد. چه امید و آرزوی واهی برای نجات آقا جانم داشتم و چطور فکر می‌کردم اون زن فرشته نجات ماست. آقا بزرگ با یه روحانی تو مهمونخونه نشسته بود. آقام دستمو گرفت و ما به جواهر و بقیه که تو سالن بودن سلام کردیم. به محض ورودمون آقا بزرگ رو کرد به خانم بزرگ. خوبه این بچه نگاه کن جواهر. بلکه خجالت بکشی. خانم بزرگ یهو عصبی شد. اگه تو مرد بودی من هیچ کدوم از این کارا رو نمی‌کردم. آقا بزرگ گفت خفه شو زنی که از اولش هم چشم دنبال پول و ثروت من بود. عمارت اربابی، خونه، ملک و مال، زمین، جواهر، سکه. خانم بزرگ اما کوتابیا نبود. تو رفتی دل به یه هرزه دادی و بچه‌شو آوردی دادی به من بزرگ کنم. حالا که دیدی همون بلا سر چکاوک خودت اومده، حالا حالت چطوره باقر خان؟ با این حرفا سرم گیج رفت و دنیا دور سرم چرخید. آقا جانم دستشو برد پشتم و کمک کرد بشینم. و زیر گوشم سمسمه کرد فقط گوش کن چکاوک. ببین چطور دست خودشو رو میکنه. آقا بزرگ گفت چکاوک چی شده مگه؟ شوهرش با یه هرزه فرار کرد و رفت. یه بچه هم که پس انداخت. اونم کار تو بود. جواهر تو چقدر کینه‌ای هستی؟ تا کی باید انتقام بگیری تا سیر بشی؟ 70 سالت شده و هنوز دنبال ماجراهای 40-50 سال پیشی. چکاوک مرده. سهراب 4 تا بچه بیگناه داره. بچه‌هایی که خواستی زندگیشونو از هم بپاشونی. بس کن دیگه زن. بس کن. هر چقدر تو این سالها سکوت کردم دیگه بسه. خانم بزرگ بادی به غبغب انداخت. من زیبا رو فرستادم سمت سیاوش. اونم درست وقتی که شماها خوش و خورم دنبال جور کردن سروسات عروسی بودید. پس اسم اون عجوز سنم نبود و زیبا بود. زیر لب گفتم محال سیاوش این کارو کنه. آقا جان شما بگو. هیچی نگو چکاوک. طاقت بیار. آقا جانم دعوتم کرد با آرامش و آقا بزرگ گفت بنویس ملا. من این زنو تا ابد طلاق میدم. بنویس تا عصبانی نشدم خونشو نریختم. چشم آقا.
جواهر یهو براق شد. نمیتونی این کارو بکنی باقر. مهریه‌مو باید بدی. آقا بزرگ از جیبش سندی بیرون آورد و گفت سند این خونه‌ای که توشی مال تو. خیلی از مهریت بیشتره. فقط گورتو گم کن، از زندگی من و بچه‌هام برو بیرون. خانم بزرگ با عصبانیتی بیش از قبل گفت حالا که کار به اینجا رسید بذار اینو هم بهت بگم تا بیشتر بسوزی باقر. دوستای عزیز و مهربونم، یک دنیا ممنونم که تا پایان این قسمت همراه هم بودید و خوشحال میشم اگه نظراتتون رو در مورد این قسمت توی کامنت ها با ما به اشتراک بذارید.